فصل چهارم، درس دهم. محمد ابن زکریای رازی، کاشف الکل. در حدود 1000 سال پیش در شهر ری جوانی میزیست که بعدها به نام رازی شهرت پیدا کرد. وی بسیار کنجکاو و دقیق بود و به کسب علم شوق فراوان داشت. ریاضیات و نجوم و بیشتر علوم زمان خود را در روزگار جوانی فرا گرفت. چون در آن زمان دانشمندان به کیمیاگری می پرداختند، وی نیز به این کار علاقه بسیار پیدا کرد. کیمیاگران می‌خواستند ماده‌ای به دست بیاورند که با آن فلزات دیگر را به طلا تبدیل کنند. رازی برای رسیدن به این مقصود روز و شب به آزمایش‌های گوناگون می‌پرداخت. بر اثر همین آزمایش‌ها به چشم درد مبتلا شد. ناگزیر به پزشکی مراجعه کرد. میگویند که پزشک برای معالجه چشمهای رازی 500 سکه طلا از او گرفت و چنین گفت: کیمیا این است، نه آنچه که تو در جستجوی آن هستی. این سخن در رازی بسیار اثر کرد و از آن پس به تحصیل دانش پزشکی پرداخت. در آن زمان بغداد مرکز علم بود. رازی به آنجا رفت. مدتها از عمر خود را صرف تحصیل پزشکی کرد و شهرت فراوان یافت. سپس به وطن خود بازگشت. رازی در شهر ری بیمارستانی تأسیس کرد و در اونجا به درمان بیماران و تدریس دانش پزشکی پرداخت. چون رازی بزرگترین پزشک زمان خود شناخته شده بود، بسیاری از امیران او را برای مداوای بیماران به دربار خود دعوت می کردند. رازی گذشته از مداوای بیماران و اداره بیمارستانها در حدود 250 کتاب نیز نوشته است. بیشتر این کتابها مربوط به دانش پزشکی است. معروفترین آنها حاوی نام دارد. کتاب‌های مهم رازی به زبان‌های خارجی ترجمه شده است و سالها استادان بزرگ در دانشگاه‌های مشهور جهان این کتاب‌ها را تدریس می‌کرده‌اند. الکل که امروز موارد استعمال فراوانی در صنعت و پزشکی دارد، از کشفیات این دانشمند بزرگ است. این پزشک و دانشمند و کاشف عالی مقام که یکی از مفاخر ایران است، در شهر ری، یعنی همان جا که به دنیا آمده بود، درگذشت. کلید تمرین 66 ب. 1. رازی مردی کودن و بی دقت نبود. 2. الکل هرگز از کشفیات بی اهمیت به شمار نرفته است. 3. گاندی به هندیان می گفت محصولات بومی را مصرف کنید. 4. این مقاله به وسیله یک نویسنده گمنام نوشته
نوشته شده است. 5. رسانه‌های گروهی باید واژه‌های بومی را به کار ببرند. مترادف، در حدود، تقریباً، زیستن، زندگی کردن، دقیق، با دقت، شوق، اشتیاق، نجوم، ستاره شناسی، زمان، روزگار، فرا گرفتن، یاد گرفتن، علاقه، میل، مقصود، هدف، بر اثر، در نتیجه، معالجه، مداوا، درمان، تحصیل، کسب، گذشته از، علاوه بر، خارجی، بیگانه، تدریس کردن، درس دادن، استعمال، کاربرد، عالی مقام، بلند پایه، مفاخر، افتخارات، مشهور، معروف، متضاد، دقیق، بی دقت، مهم، بی اهمیت، خارجی، داخلی، بومی، مشهور. گمنام. کلید تمرین 68. 1. رازی گذشته از تدریس پزشکی بیماران را نیز درمان می کرد. رازی علاوه بر درمان بیماران دانش پزشکی را نیز تدریس می کرد. 2. رازی علاوه بر علاقه فراوان به علم، به کیمیاگری نیز علاقه بسیار داشت. وی گذشته از علاقه بسیار به کیمیاگری، به علم نیز علاقه فراوان داشت. 3. رازی علاوه بر تأسیس بیمارستانی در شهر ری برای معالجه بیماران به دربار امیران نیز می رفت. رازی گذشته از رفتن به دربار امیران برای معالجه بیماران، بیمارستانی در شهر ری نیز تأسیس کرد. 4. رازی گذشته از مداوای بیماران و اداره بیمارستان شهر ری در حدود 250 کتاب نیز نوشته است. رازی علاوه بر اداره بیمارستان شهر ری و مداوای بیماران در حدود 250 کتاب نیز نوشته است. زیبایی خوشبیان نیز هست. او گذشته از خوشبیانی زیبا نیز هست. 6. ابوریحان بیرونی علاوه بر تحقیق در ستاره شناسی و داروشناسی درباره رسوم و سنت‌های ملل گوناگون نیز کتاب نوشته است. ابوریحان گذشته از نوشتن کتاب درباره رسوم و سنت‌های ملل گوناگون در ستاره شناسی و داروشناسی نیز تحقیق کرده است. 7. ورزش علاوه بر نیرومند ساختن بدن و قوی کردن اراده موجب شادی روان نیز می شود. 8. فریده گذشته از اداره خانه‌اش در اداره پست و تلگراف نیز کار می کند. فریده علاوه بر کار در اداره پست و تلگراف خانه اش را نیز اداره می کند. 9. پدر افشین علاوه بر این کتاب کتاب‌های دیگری نیز نوشته است. 10.
آیا شما علاوه بر این پسر دیگری هم دارید؟ قید زمان، قید مکان. در شهر ری جوانی زندگی می کرد که بعدها به نام رازی معروف شد. از آن پس به تحصیل پزشکی پرداخت. رازی به آنجا رفت و مدتها از عمر خود را صرف تحصیل طب کرد. هواپیما فوراً از زمین برخاست و 10 دقیقه در هوا پرواز کرد. او همیشه به علل حوادث فکر می کرد. اکنون وقت آن است که باغبانان میوه ها را بچینند. از پریروز تا حالا 10 بار به شهرها حمله هوایی شده است. الکل امروز کاربرد فراوانی در صنعت و پزشکی دارد. کلید تمرین 69 پ 1. شما نه حرف مرا قبول دارید و نه حرف پدرتان را. 2. من نه خانه به این بزرگی را دوست دارم و نه خانه به آن کوچکی را. 3. این کفش ها نه به درد من میخورند و نه به درد شما. 4. کیمیاگری نه به درد رازی خورد و نه به درد کیمیاگران. 5. این موضوع نه به من مربوط است و نه به شما. 6. آزمایش های بعدی رازی نه به کیمیاگری مربوط بود و نه به جادوگری. 7. ابن سینا نه از ستاره شناسی خوشش می آمد و نه از کیمیاگری. فعل معلوم، فعل مجهول. رازی بزرگترین پزشک زمان خود شناخته شده بود. کتاب‌های مهم رازی به زبان‌های خارجی ترجمه شده‌اند. این کتاب در بسیاری از کشورهای خارجی تدریس می شود. حرارت آب را به بخار تبدیل می کند. آب به بخار تبدیل می شود. میگویند که پزشک برای معالجه رازی 500 سکه طلا از او گرفت. از قدیم گفتند کار نشد ندارد. کلید تمرین 70. 1. این کتاب به زبانهای دیگر ترجمه خواهد شد. 2. فلزات دیگر به طلا تبدیل نشدند. 3. به این نوع فعل مجهول غیر مستقیم میگویند. 4. رازی برای معالجه بیماران به دربار امیران دعوت میشد. 5. کتاب‌های رازی سالها تدریس می شده اند. 6. متاسفانه به این موضوع بسیار مهم توجه نشد. 7. در حدود 1000 سال قبل الکل کشف شد. 8. رازی به چشم درد مبتلا شد. 9.
به پزشک خوب زیاد مراجعه می شود. 10. مدتها از عمر رازی صرف تحصیل پزشکی شد. 11. در حدود 1000 سال پیش در شهر ری بیمارستانی تأسیس شد که در آن بیماران درمان می شدند. 12. این جمله ها باید بازنویسی شود. 13. از قدیم گفته اند. 14. از الکل در پزشکی استفاده می شود. 15. بیمارستان شهر ری به خوبی اداره می شد. کلید تمرین 71. 1. معروفترین کتاب رازی حاوی نام دارد. 2. رازی بزرگترین پزشک زمان خود شناخته شده بود. 3. الکل امروز مورد استعمال فراوان در پزشکی و صنعت دارد. 4. آرامگاه این پزشک و دانشمند بلند پایه در شهر ری است. 5. رازی به بغداد که در آن زمان مرکز علم بود رفت. 6. کیمیا این است، نه آنچه که تو در جستجوی آن هستی. 7. رازی به کیمیاگری علاقه بسیار پیدا کرد. 8. نزدیک به 1000 سال پیش رازی در شهر ری به دنیا آمد. 9. پزشک برای مداوای چشمهای رازی 500 سکه طلا از او گرفت. 10. رازی در پزشکی شهرت فراوان به دست آورد. 11. او ستاره شناسی و ریاضیات و بیشتر علوم زمان خود را یاد گرفت. 12. رازی گذشته از درمان بیماران در حدود 250 کتاب نوشته است. 13. کتاب‌های رازی را استادان بزرگ سالها تدریس کرده اند. 14. رازی بسیار دقیق و کنجکاو بود و به علم علاقه فراوان داشت. 15. در زمان او دانشمندان به کیمیاگری اشتغال داشتند. کلید تمرین 72. 1. محمد ابن زکریای رازی در کجا متولد شد؟ محمد ابن زکریای رازی در شهر ری به دنیا آمد. 2. چرا رازی به چشم درد مبتلا شد؟ برای اینکه روز و شب آزمایش کیمیاگری می کرد. 3. آیا رازی توانست فلزات را به طلا تبدیل کند؟ خیر، او نتوانست فلزات را به طلا تبدیل کند. 4. چرا او به کیمیاگری مشغول شد؟ زیرا در آن زمان همه دانشمندان کیمیاگری می کردند. 5. کیمیاگران چه می‌خواستند؟ آنها می‌خواستند ماده‌ای پیدا کنند که با آن
فلزات را به طلا تبدیل نمایند. 6. آیا رازی ریاضیدان هم بود؟ بله، او ریاضیات را هم در جوانی فرا گرفت. 7. معروفترین کتاب رازی چه نام داشت و درباره چه علمی بود؟ معروف ترین کتاب او حاوی نام داشت و درباره علم پزشکی بود. 8. الکل را برای اولین بار چه کسی به دست آورد؟ الکل را رازی برای اولین بار به دست آورد. 9. شهرت رازی در چه بود؟ شهرت رازی در علم پزشکی بود. 10. رازی برای مداوای چشمهایش چقدر پول داد؟ او برای معالجه چشمهایش 500 سکه طلا داد. 11. چرا رازی به تحصیل علم پزشکی پرداخت؟ برای اینکه سخن یک پزشک در او بسیار اثر کرد. 12. چرا رازی به بغداد رفت؟ برای اینکه بغداد در زمان رازی مرکز علم بود. 13. آیا رازی در شهر ری کارخانه‌ای تأسیس کرد؟ خیر، او یک بیمارستان در شهر ری ساخت. 14. رازی در کجا علم پزشکی را تدریس می کرد؟ رازی علم پزشکی را در بیمارستان شهر ری درس میداد. 15. رازی در کجا بیماران را معالجه می کرد؟ او بیماران را هم در بیمارستان شهر ری و هم در دربار امیران درمان می کرد. درس 11. راه پیروزی. یک دسته گنجشک در صحرایی زندگی می کردند. اتفاقاً فیل زورمندی هم نزدیک این صحرا زندگی می کرد. یک روز که فیل می خواست لب رودخانه برود و آب بنوشد، راهش را کج کرد و به آشیانه گنجشک‌ها نزدیک شد. لانه چند گنجشک را خراب کرد و چند جوجه گنجشک را هم زیر پایش له کرد. گنجشک‌ها بسیار ناراحت شدند. با هم نشستند و مشورت کردند که چه کار کنند. کاکلی که از همه دوستان خود باهوشتر و دلیرتر بود گفت: این صحرا وطن ماست. ما حقیقتاً باید از آن نگهداری کنیم. ما باید دشمن را از آن دور کنیم. گنجشک‌ها گفتند: حرف کاکلی کاملا درست است. همه ما باید از بچه‌های خود نگهداری کنیم. همه ما باید از وطن خود دفاع کنیم. ولی چه کسی میتواند با این فیل زورمند مبارزه کند؟ کاکلی گفت: درست است که مبارزه با فیل کار چندان آسانی نیست. ولی اگر ما همه با هم متحد باشیم، هر کاری را می توانیم انجام دهیم.
گنجشک‌ها گفتند ما حاضریم برای دفاع از وطن و خانه و بچه هایمان هر گونه فداکاری بکنیم، حتی اگر به قیمت جانمان تمام شود. حالا بگو چه کار کنی؟ کاکلی گفت من اول باید با فیل حرف بزنم. اگر حرف حق را قبول کرد که دیگر دعوا نداریم، ولی اگر نپذیرفت روزگارش را سیاه می‌کنیم. کاکلی پر زد و رفت. فیل را پیدا کرد. روی شاخه درختی نشست و حرفهایش را با فیل در میان گذاشت. اما فیل هیچ اعتنا نکرد و در جواب کاکلی گفت من زورم خیلی زیاد است. هیچ کس زورش به من نمیرسد. چون قدرت دارم هر کاری دلم بخواهد میکنم. کاکلی گفت بله، درست است که زورت زیاد است، ولی نباید به دیگران زور بگویی. اگر بخواهی به ما ستم کنی، ما آرام نمی نشینیم و با تو مبارزه می کنیم. فیل که از حرفهای کاکلی خشمگین شده بود گفت چه فضولی ها! همین حالا می آیم و خانه های شما را خراب می کنم تا دیگر یک گنجشک ضعیف جرأت نکند با فیل قدرتمند این گونه گستاخی کند. کاکلی وقتی که دید فیل حرف حق را قبول نمی کند پیش گنجشک‌ها برگشت و گفت دوستان من، همه آماده باشید. فیل دارد می آید. باید واقعاً به او ثابت کنیم که اینجا جای زورگویی و ستمگری نیست. گنجشک‌ها گفتند ما همگی آماده ایم. هر چه فرمان بدهی انجام می دهیم. کاکلی گفت این گودال را می بینید؟ خیلی سریع همه با هم پرواز می کنیم و فیل را تا کنار این گودال می کشانیم و آن وقت هر چه من گفتم فوراً انجام دهید. گنجشک‌ها همه با هم به طرف فیل پرواز کردند. فیل همین که آنها را دید خشمگین شد و با خرطومش به آنها حمله کرد. گنجشک‌ها فرار کردند. فیل آنها را دنبال کرد. وقتی که فیل کاملاً به گودال نزدیک شد، کاکلی با صدای بلند به گنجشک‌ها فرمان حمله داد و گفت همه با هم بر سر فیل بریزید و هر دو چشمش را درآورید. گنجشک‌ها بلافاصله بر سر فیل ریختند و با نوک‌های تیزشان چشم‌های او را کور کردند. فیل که واقعاً روزگارش سیاه شده بود، نعره‌ای کشید و ناگهان در گودال افتاد. فیل هرچه سعی کرد نتوانست از گودال بیرون بیاید. گنجشک‌ها سرود شادی و پیروزی خواندند و با هم گفتند این سزای کسی است که بگوید زورم زیاد است و هر کاری که دلم بخواهد می کنم. این مجازات کسی است که به دیگران ستم کند. سعدی شاعر شیرین سخن ایرانی درباره اتحاد چنین گفته است: مورچگان را چو بود اتفاق، شیر ژیان را بدرانند پوست. مترادف: زورمند، نیرومند، قدرتمند. خراب کردن، ویران کردن. دلیر، شجاع، نگهداری کردن، مواظبت کردن. درست، صحیح، قیمت،
بها، دعوا، نزاع، پر زدن، اعتنا کردن، توجه کردن، زور، نیرو، آرام، ساکت، ضعیف، ناتوان، سریع، تند، به سرعت، فرمان، دستور، فرمان دادن، دستور دادن، درآوردن، بیرون آوردن، واقعاً، حقیقتاً، سعی کردن، کوشش کردن، کوشیدن، سزا، مجازات، اتفاق، اتحاد، متضاد، خراب کردن، آباد کردن، دلیر، ترسو، درست، غلط، نادرست، آسان، دشوار، مشکل، قبول کردن، رد کردن، پیدا کردن، گم کردن، ضعیف، قوی، نیرومند، سریع، یواش، آهسته، تیز، کند، سزا، پاداش، جایزه، اتحاد. تفرقه. کلید تمرین 73. ب. 1. از قدیم گفتند آباد کردن مشکل است ولی خراب کردن آسان. 2. این حرف کاملا غلط است که سرباز ترسو شکست نمی‌خورد. 3. حقیقتاً خوشحالم که پیشنهاد او را رد کردید. 4. مادری که بچه‌اش را گم کرده بود از ناراحتی گریه می‌کرد. 5. این پاداش کسی است که به دیگران ستم نمی‌کند. 6. گنجشک‌ها خیلی آهسته به پرواز درآمدند. 7. کسی که اراده ضعیف دارد هرگز پیروز نمی شود. 8. تفرقه موجب شکست است. کلید تمرین 74. ب. 1. همین که گنجشک‌ها لانه‌های خراب شده خود را دیدند بسیار ناراحت شدند. 2. فیل همین که به رودخانه رسید آب فراوانی نوشید. 3. همین که فیل به آشیانه گنجشکان رسید چند تا جوجه گنجشک را زیر پایش کشت. 4. گنجشکان همین که جوجه های کشته شده را دیدند تصمیم گرفتند با فیل مبارزه کنند. 5. همین که گنجشک‌ها خطر را احساس کردند آماده دفاع از وطن شدند. 6. کاکلی همین که دید که فیل حرف حق را نمیپذیرد نزد یارانش بازگشت. 7. همین که فیل به گودال نزدیک شد کاکلی فرمان حمله داد. 8. فیل همین که از گنجشک‌ها شکست خورد نعره‌ای کشید و ناگاه در گودال افتاد. 9. فیل ستمگر و زورگو همین که گنجشک‌ها را دید خشمگین شد و به طرف آنها دوید.
10 گنجشکان همین که فیل را شکست دادند سرود پیروزی خواندند. کلید تمرین 75. 1. لانه چند گنجشک خراب شد. 2. وطن ما باید با قدرت تمام حفظ شود. 3. دشمن باید از خانه و وطن دور شود. 4. بچه‌های ما باید به خوبی نگهداری شوند. 5. از میهن ما باید به شدت دفاع شود. 6. حرف حق باید قبول شود. 7. به گنجشک‌ها حمله شده است. 8. فیل زورگو تنبیه خواهد شد. 9. روزگار فیل متجاوز سیاه شد. 10. گنجشکان بارها ناراحت شده بودند. 11. باید ثابت شود که زیر بار زور نمی رویم. 12. به او ثابت شد که اشتباه می کند. 13. نمیدانم این کار کی انجام خواهد شد. 14. مشکل به این بزرگی چطور حل می شود؟ 15. شما ممکن است به خانه آقای دکتر صفا دعوت شوید. کلید تمرین 78. 1. درست است که همه باید از وطن دفاع کنیم، ولی این فیل بسیار زورمند و ستمگر است. 2. درست است که شما قدرت دارید، ولی نمی توانید هر کاری که دلتان خواست بکنید. 3. درست است که فیل ممکن است خشمگین بشود، ولی من مجبورم با او صحبت بکنم. 4. درست است که چند جوجه گنجشک کشته شدند، ولی فیل هم روزگارش سیاه شد. 5. درست است که فیل خیلی تلاش کرد، ولی نتوانست از گودال بیرون بیاید. 6. درست است که بیژن بچه باهوشی است، ولی حافظه اش ضعیف است. 7. درست است که هوا کمی سرد است، ولی لازم نیست پالتو بپوشید. 8. درست است که چشمهایم ضعیف است، ولی با عینک به خوبی میتوانم بخوانم. 9. درست است که شما دیگر مریض نیستید، ولی چند روز باید استراحت کنید. 10. درست است که ما یکدیگر را خوب نمیشناسیم، ولی میتوانیم به هم اعتماد کنیم. کلید تمرین 79. الف. 1. من تو را تنبیه می کنم تا دیگر دروغ نگویی. 2. گنجشک ها به فیل حمله کردند تا دیگر فیل خانه های آنها را خراب نکند. 3. با آدم زورگو و ستمگر باید مبارزه کرد تا دیگر جرأت نکند زور بگوید. 4. باید با هم متحد شویم تا دیگر هر کسی نتواند به ما ستم کند. 5. ما باید هوشیار باشیم تا دیگر گرفتار اشتباه نشویم. ب. 1. هر جا که آنها دستور بدهند او می رود. 2.
هرچه او بخواهد من خواهم داد. 3. هر چی که شما فرمان بدهید این مرد انجام می‌دهد. 4. هر وقت شما را می‌بینم خوشحال می‌شوم. 5. هر چه من بگویم او خواهد پذیرفت. کلید تمرین 80. 1. من از کشورم دفاع می کنم حتی اگر به قیمت زندگیم تمام شود. 2. کاکلی از همه دوستان خود باهوشتر و دلیرتر بود. 3. یک روز فیل می‌خواست لب رودخانه برود و آب بنوشد. 4. اگر شما حرف حق را قبول کنید دیگر دعوا نداریم. 5. اگر تو به ما ستم بکنی ما آرام نمی نشینیم. 6. من به او ثابت می کنم که اینجا جای زورگویی نیست. 7. گنجشک‌ها بر سر فیل ریختند و چشمهای او را کور کردند. 8. این مجازات کسی است که به دیگران زور بگوید. 9. فیل نعره‌ای کشید و ناگهان در گودال افتاد. 10. کاکلی روی شاخه درختی نشست و با فیل حرف زد. 11. فیل همین حالا می آید و خانه های ما را خراب می کند. 12. یک دسته گنجشک و یک فیل در صحرایی زندگی می کردند. 13. گنجشک‌های ناراحت نشستند و با هم مشورت کردند. 14. ما باید حقیقتاً از خانه و بچه های خود نگهداری کنیم. 15. اگر ما با هم متحد شده بودیم می توانستیم هر کاری را انجام دهیم. کلید تمرین 81. 1. چرا گنجشک‌ها ناراحت شدند؟ برای اینکه فیل لانه هایشان را خراب کرده بود و بچه هایشان را کشته بود. 2. چرا فیل لب رودخانه رفت؟ فیل لب رودخانه رفت تا آب بنوشد. 3. آیا فیل از حرفهای کاکلی خوشش آمد؟ خیر، فیل از حرفهای کاکلی عصبانی شد. 4. کاکلی به فیل چه گفت؟ کاکلی به فیل گفت اگر بخواهی به ما ستم کنی ما آرام نمی نشینیم و با تو مبارزه می کنیم. درست است که تو زورت زیاد است، اما نباید به دیگران زور بگویی. 5. فیل به کاکلی چه گفت؟ فیل به کاکلی گفت همین حالا می آیم و خانه های شما را خراب می کنم. 6. گنجشکان چه چیزی را می‌خواستند به فیل ثابت کنند؟ گنجشکان می‌خواستند به فیل ثابت کنند که زیر بار زور و ستم نمی‌روند. 7. فیل با چه چیزی به گنجشکان حمله کرد؟ فیل با خرطومش به گنجشک‌ها حمله کرد. 8. چرا گنجشک‌ها هنگام حمله فیل فرار کردند؟ آنها می‌خواستند فیل را تا کنار گودال بکشانند. 9. حمله گنجشکان به فیل چگونه بود؟ آنها همه با هم بر سر فیل ریختند و با نوک‌های تیزشان او را کور کردند. 10. معنی شعر سعدی چیست؟ اگر گنجشک‌های ضعیف با هم متحد بشوند
می توانند حتی یک شیر ترسناک را بکشند. درس 12. دوست بزرگ بچه ها. من کودکی کنجکاو و فعال بودم. کتاب می خواندم، شعرهای کودکانه می سرودم و به نقاشی عشق می ورزیدم. هر کاغذ پاره‌ای که به دستم می رسید ساعتی نمی گذشت که تصویری از گل و درخت یا کوه و جنگل بر آن نقاشی می کردم. پدرم به این کارهای من روی خوش نشان نمی داد و مرا به شدت از نقاشی منع می کرد. او نقاشی را کاری عبث می پنداشت و هر وقت که مرا سرگرم نقاشی می دید مؤاخذه ام می کرد و نقاشی هایم را به دور می ریخت. روزی به یاری مادر بزرگم که مرا بسیار دوست می داشت چند مداد رنگی تهیه کردم. وقتی که پدرم مدادهای رنگی را دید به سختی تنبیه هم کرد. مدادها را شکست و دور انداخت. شبها وقتی که همه می‌خوابیدند من بیدار می‌ماندم و در اندیشه های دور و درازی فرو می‌رفتم. به سختی هایی که در زندگی می‌کشیدم، به فقری که مردم به آن گرفتار بودند می‌اندیشیدم. با افکار کودکانه خود راه‌های تازه‌ای برای بهتر درس خواندن، برای بهتر زیستن و برای سامان بخشیدن به زندگی تیره بختان جستجو می کردم. در یکی از شبها اندیشه های خود را به صورت شعری درآوردم. برای اینکه در جستجوی مداد و کاغذ چراغی روشن نکنم و کسی را بیدار ننمایم، با قطع زغالی آن شعر را بر دیوار نوشتم. بامداد فردا این کار جنجالی برپا کرد و اگر مادر بزرگم وساطت نمی کرد کتک سختی می خوردم. در آن هنگام هنوز مدرسه هایی به سبک جدید و امروزی تأسیس نشده بود. من مانند کودکان دیگر در مکتب درس می‌خواندم. مکتب اتاقی بود بزرگ که همه شاگردان گرداگرد آن روی زمین می‌نشستند و درس می‌خواندند. پس از آن که دوره مکتب را به پایان رسانیدم، مدتی نزد پدرم کار کردم تا حرفه او را بیاموزم. پدرم که استاد عسکر بنا نام داشت، از شهر ارومیه به دنبال کار به ایروان، شهری در قفقاز، رفته بود. پدرم در ساختن طاق مسجد و گچبری استاد بود، اما در همه ماه‌های سال نمی‌توانست به کار بنایی بپردازد. در زمستان‌های سرد و طولانی قفقاز کار بنایی ناچار تعطیل می‌شد. آن وقت پدرم به قنادی می‌پرداخت و از این راه خانواده خود را اداره می‌کرد. اما قنادی رونق نداشت و زندگی به سختی می‌گذشت. نزد پدر حرفه بنایی و قنادی را یاد گرفتم، ولی هیچ یک از این کارها با اینکه در جای خود ارزشمند است
طبع پرشور و ذهن کنجکاو مرا راضی نمی کرد. من که با سختی ها بزرگ شده بودم و با دشواری ها جنگیده بودم، میخواستم بیشتر بکوشم، پیشرفت کنم و به خود و دیگران بهره برسانم. در آن زمان چند مدرسه در ایروان به سبک جدید تأسیس شده بود. من در یکی از این مدرسه ها به آموزگاری انتخاب شدم و به این کار دل بستم. در این کار شوق و شور فراوان از خود نشان دادم و دریافتم که آموزگاری شغلی است که در آن بهتر میتوان به اجتماع و به مردم خدمت کرد. چه خدمتی بهتر از این که کودکان را خوب تربیت کنیم و از آنها انسانهای مفید و فداکاری بسازیم. پس از مدتی برای اینکه فعالیت‌های فرهنگی را در میهن خود ادامه دهم به ایران آمدم. ابتدا در شهر مرند اقامت گزیدم و در مدرسه های این شهر به معلمی پرداختم. سپس به تبریز رفتم. من که در شعله فروزان خدمت به مردم و میهن میسوختم، دریافتم که کودکان تبریز پیش از رفتن به مدرسه یا در کوچه و بازار سرگردانند و یا آتش ذوق و قریحه آنها در کنج خانه ها خاموش می شود. به این فکر افتادم که در تبریز کودکستانی دایر کنم. به اندیشه خود جامه عمل پوشانیدم. این نخستین کودکستانی بود که در ایران دایر شد. کودکستان را باغچه اطفال نامیدم. در همان روزهای نخست که کودکستان را دایر کرده بودم، مادری کودک کر و لال خود را به باغچه اطفال آورد. مدرسه های دیگر این کودک را نپذیرفته بودند، زیرا نه تنها در این مدرسه ها نمی توانستند به کودک کر و لال خواندن و نوشتن بیاموزند، بلکه از نگهداری او نیز عاجز بودند. مادر کودک با من درد دل کرد و گفت فرزندم کر و لال است و دلش می‌خواهد به مدرسه برود، اما در هیچ مدرسه ای او را نمی‌پذیرند. تا آن هنگام کسی در ایران به فکر کودکان کر و لال نیفتاده بود و غم آنان را نمی‌خورد. این کودکان که از مادر کر متولد می‌شوند، به طور طبیعی نمی‌توانند حرف زدن را بیاموزند. در آن زمان آنان از محروم ترین افراد اجتماع بودند. ذوق و استعدادشان پرورش نمی یافت و زندگیشان تا دم مرگ به بیکاری و بیهودگی می گذشت. اگر از خانواده های بی نیاز بودند، سربار خانواده می شدند و اگر از نیازمندان و بی بضاعتان بودند، به گدایی می افتادند. من معتقد بودم که معلم باید مانند شمع فروزان باشد، یعنی خود بسوزد و به دیگران خواه
توانگر و خواه بی چیز، خواه با استعداد و سالم و خواه ناقص و کم استعداد، یکسان روشنایی بخشد. من نیز می‌خواستم به همه کودکان، حتی آنها که گنگ و بی زبان بودند، خواندن و نوشتن بیاموزم. آن روز وقتی که پسرک کرولال را در باغچه اطفال نگه داشتم، اندیشیدم چگونه میتوان به کودکی که نه میشنود و نه حرف میزند خواندن و نوشتن آموخت. شنیده بودم که کسی در اروپا الفبایی اختراع کرده است که با آن کودکان کرولال را باسواد می کنند و به آنان حرف زدن می آموزند. با خود گفتم اگر دیگران چنین کاری کرده اند، چرا من نتوانم بکنم؟ مگر نه این است که انسان هر کاری را که بخواهد می تواند با سعی و کوشش به انجام رساند. از آن پس شبها و روزهای بسیاری را در کار ابداع الفبای کرولال ها گذراندم تا به مقصود رسیدم و چند کودک کرولال دیگر را نیز در باغچه اطفال پذیرفتم. تنها چیزی که اولیای این کودکان خواسته بودند این بود که آنان را در کودکستان پیش بچه‌های دیگر نگاه دارم. آنها باور نمی کردند که روزی فرزندان کرولالشان خواندن و نوشتن بیاموزند. ولی در پایان سال تحصیلی کودکان کرولال مانند همه کودکان دیگر امتحان دادند و قبول شدند. آری، من نه تنها کودکان کرولال را نگاه داشتم، بلکه به آنها خواندن و نوشتن و حرف زدن را هم آموختم. روزی که این 3 کودک کرولال در تبریز امتحان می‌دادند، حیاط و بام مدرسه لبریز از مردمی بود که به تماشای خواندن و نوشتن و حرف زدن این کودکان آمده بودند. برای آنان باور کردنی نبود که کودکان کرولال هم بتوانند بخوانند و بنویسند و حرف بزنند. آنچه شنیدید خلاصه‌ای بود از شرح زندگی جبار باغچبان، مرد بزرگی که با قلب روشن و اندیشه توانای خود دریچه‌ای از امید و آرزو را به دنیای تیره بسیاری از کودکان گنگ و بی زبان ایران باز کرد. درد این کودکان را از نگاه آنان خواند و با نیروی ابتکاری که داشت راهی یافت تا به آنان خواندن و نوشتن و حرف زدن بیاموزد. روشی که او برای حرف زدن کودکان کرولال به کار برد از پیشرفته ترین روش‌های آموزش و پرورش کرولال هاست. باغچبان با کوشش‌های پیگیر خود توانست در تهران مدرسه‌ای بزرگ و زیبا برای کودکان کرولال بسازد. بر اثر زحمات و تلاش‌های دامنه‌دار اوست که امروز کودکان کرولالی که به مدرسه می‌روند می‌توانند بخوانند و بنویسند و حرف بزنند.
این انسان شریف و این دوست بزرگ بچه ها در آذر ماه 1345 هجری شمسی درگذشت. سرگذشت او همواره سرمشق کسانی خواهد بود که با دست خالی و با اعتماد و اتکاء به خود، با نیروی اراده، با تحمل سختی‌ها و با صبر و بردباری می‌خواهند کارهای بزرگ انجام دهند و از این راه به مردم و میهن خود خدمت کنند و خدا را از خود خوشنود سازند. مترادف، کودکانه، بچگانه، تصویر، عکس، منع کردن، بازداشتن، عبث، بیهوده، بیفایده، بی نتیجه، پنداشتن، تصور کردن، سرگرم، مشغول، یاری، کمک، تهیه کردن، فراهم کردن، فقر، بینوایی، بیچیزی، تنگ دستی، فقیر، بینوا، بیچیز، تنگ دست، افکار، فکرها، اندیشه ها، تیره بخت، سیاه بخت، بدبخت، بامداد، صبح، جنجال، سر و صدا، غوغا، سبک، روش، گرداگرد، دور تا دور، حرفه، شغل، آموختن، یاد گرفتن، نزد، پیش، به دنبال، به جستجوی، تاق، سقف، استاد، ماهر، طولانی، دراز، ارزشمند، با ارزش، بهره، سود، فایده، منفعت، آموزگار، معلم، آموزگاری، معلمی، انتخاب کردن، برگزیدن، انتخاب شدن، برگزیده شدن، دلبستن به، علاقمند شدن به، سودمند، ابتدا، اول، در آغاز، اقامت گزیدن، منزل کردن، سرگردان، حیران، قریحه، استعداد، کنج، گوشه، دایر کردن، تأسیس کردن، کر، ناشنوا، لال، گنگ، عاجز، درمانده، ناتوان، افراد، فردها، آدمها، انسانها، بینیاز، مرفه، نیازمند، محتاج، بی‌بضاعت، فقیر، محتاج، بیچیز، معتقد بودن، عقیده داشتن، خواه، چه، توانگر، پولدار، مرفه، ثروتمند، سالم، تندرست، ناقص، معلول، یکسان، برابر، همانند، روشنایی، روشنی، نور، به انجام رساندن، به پایان رساندن، انجام دادن، ابداع، اختراع، اختراع کردن، ابداع کردن، لبریز، پر، خلاصه، مختصر، قلب، دل، توانا، نیرومند، تیره، تاریک، سیاه، آموزش، تعلیم، پرورش، تربیت، پیگیر، مداوم، پیوسته، دامنه‌دار، همواره، همیشه، پیوسته، سرمشق، الگو، صبر، شکیبایی، خوشنود، خوشحال، راضی، متضاد، فعال، تنبل، منع کردن از، تشویق کردن به،
عبث، مفید، سودمند، به پایان رسانیدن، آغاز کردن، شروع کردن، ارزشمند، بی ارزش، راضی، ناراضی، پیشرفت کردن، عقب رفتن، بهره، ضرر، زیان، دل بستن به، دل کندن از، مفید، مضر، اقامت کردن در، مهاجرت کردن از، کر، شنوا، لال، زباندار، طبیعی، غیر طبیعی، بی‌نیاز، نیازمند، بی‌بضاعت، ثروتمند، توانگر، فقیر، بی چیز، با استعداد، بی استعداد، سالم، ناقص، معلول، یکسان، متفاوت، با سواد، بی سواد، قبول شدن در، رد شدن در، توانا، ناتوان، تیره، روشن، پیشرفته، عقب مانده، همواره، هیچگاه. کلید تمرین 82. الف. 1. اندیشه ها و رفتار بچگانه او که پر از ذوق و استعداد بود پیوسته الگوی بچه های همسن او بود. 2. باغچبان در بچگی شغل پدرش را یاد گرفت، ولی در جستجوی کاری بود که برای جامعه سودمندتر باشد. 3. او به درستی فهمیده بود که آدمهای ناشنوا و گنگ محرومترین انسانها هستند. 4. باغچبان در آغاز در شهر مرند منزل کرد، بعداً به تبریز رفت و در آنجا کودکستانی تأسیس کرد. 5. او به کمک فکر توانا و هوش بسیار و سعی مداوم توانست الفبایی برای باسواد کردن بچه‌های کرولال ابداع نماید. 6. در نظر او تمام بچه‌ها خواه مرفه و خواه فقیر، چه تندرست و چه معلول برابر بودند. 7. روش تدریس باغچبان از پیشرفته ترین سبک‌های تعلیم و تربیت به شمار می رود. 8. قبل از باغچبان کرولال‌ها یا در کوچه و بازار حیران بودند و یا در گوشه خانه‌ها به زندگی تاریک خود فکر می‌کردند. 9. همیشه در فکر افراد سیاه‌بخت و ناتوان بود و بالاخره موفق شد دنیای تیره آنها را روشن کند. 10. باغچبان به حرفه شریف آموزگاری علاقمند شد، چون اعتقاد داشت که آموزگار مثل شمع می‌سوزد و به دیگران روشنی می‌بخشد. ب. 11. پدرش او را به کارهای مفید و ارزشمند تشویق می کرد. 12. بدون شک یک دانش آموز بی استعداد و تنبل در امتحان رد می شود. 13. شما رنگ‌های تیره را بیشتر از رنگ‌های روشن دوست دارید؟ 14. او به سختی می تواند از چیزی دل بکند. 15. آیا کشور شما از کشورهای عقب مانده است یا از کشورهای پیشرفته؟ 16. او فردی ثروتمند ولی بی استعداد است. 17. مردم کشورهای عقب مانده اغلب بی سوادند.
18. باید به شما بگویم که پسرتان در درسهای خود عقب رفته است و من از او ناراضی هستم. 19. او هیچ وقت سعی نمی کرد به دیگران زیان برساند. 20. آیا رفتار او به نظر شما غیر طبیعی است؟ کلید تمرین 84. 1. اگر همه کارمندان به اداره رفته اند، چرا ما نرویم؟ اگر هیچ یک از کارمندان به اداره نرفته است، چرا ما برویم؟ 2. اگر کودکان کرولال حرف زدن یاد گرفته‌اند، چرا این کودک یاد نگرفته است؟ اگر هیچ یک از کودکان کرولال حرف زدن یاد نگرفته است، چرا این کودک یاد گرفته است؟ 3. اگر تمام کرولال ها باسواد شده باشند، چرا برادر کرولال من باسواد نشده است؟ اگر هیچ یک از کرولال ها باسواد نشده باشد، چرا برادر کرولال من باسواد شده است؟ 4. اگر همه جوانان به خدمت سربازی می روند، چرا شما نمی روید؟ اگر هیچ یک از جوانان به خدمت سربازی نمی رود، چرا شما می روید؟ 5. اگر تمام شاگردان در امتحان قبول شده اند، چرا حسن نشده است؟ اگر هیچ یک از شاگردان در امتحان قبول نشده است، چرا حسن شده است؟ 6. اگر دانشجویان در کلاس سیگار می کشند، چرا استاد نمی کشد؟ اگر دانشجویان در کلاس سیگار نمی کشند، چرا استاد می کشد؟ 7. اگر پسرم در مسابقه پیروز شده باشد، چرا به او جایزه ندهم؟ اگر پسرم در مسابقه پیروز نشده باشد، چرا به او جایزه بدهم؟ 8. اگر دوای سرطان کشف شده باشد، چرا این بیمار معالجه نشود؟ اگر دوای سرطان کشف نشده باشد، چرا این بیمار معالجه بشود؟ 9. اگر سیگار خوب است، چرا شما نمی کشید؟ اگر سیگار خوب نیست، چرا شما می کشید؟ 10. اگر همه مردم به او کمک کرده اند، چرا دوستانش نکنند؟ اگر هیچ کس به او کمک نکرده است، چرا دوستانش بکنند؟ کلید تمرین 85. 1. تنها میوه‌ای که او دوست دارد گلابی است. 2. شبها تنها کسی که بیدار می‌ماند من بودم. 3. جبار باغچبان تنها حرفه‌ای که دوست داشت معلمی بود. 4. تنها شاگردی که قبول نشده است محمود است. 5. تنها کسی که من در آن شهر می شناختم آقای حسینی بود. 6. تنها کسی که غذا نخورده است برادر شماست. 7. تنها چیزی که او به پلیس گفت نام خانوادگیش بود. 8. تنها کاری که ما می توانیم بکنیم رانندگی است. 9. تنها جایی که آنها دوست دارند شهر خودشان است. 10.
تنها اسمی که استاد ما نمیدانست اسم من بود. 11. تنها چیزی که او از من خواهش کرد این بود که مقاله‌اش را بخوانم. تنها چیزی که او از من خواهش کرد خواندن مقاله‌اش بود. 12. تنها چیزی که کودکان کرولال دلشان می‌خواهد این است که حرف بزنند. تنها چیزی که کودکان کرولال دلشان می‌خواهد حرف زدن است. 13. تنها آرزویی که من دارم این است که پسرم ازدواج کند. تنها آرزویی که من دارم ازدواج پسرم است. 14. تنها کاری که من میتوانم بکنم این است که کتاب بنویسم و درس بدهم. تنها کاری که من میتوانم بکنم کتاب نوشتن و درس دادن است. 15. تنها چیزی که جبار باغچبان می‌خواست این بود که به مردم کمک کند. تنها چیزی که جبار باغچبان می‌خواست کمک کردن به مردم بود. کلید تمرین 86. 1. نه تنها استعداد کرولال‌ها پرورش نمی‌یافت بلکه زندگی آنها نیز تا هنگام مرگ به بیهودگی می‌گذشت. 2. باغچبان نه تنها به مردم خدمت کرد بلکه خدا را نیز از خود خوشنود ساخت. 3. کرولال‌ها نه تنها باسواد شدند بلکه حرف زدن را نیز یاد گرفتند. 4. باغچبان نه تنها به کودکان زباندار بلکه به کودکان لال هم درس میداد. 5. فیل ستمگر نه تنها لانه چند گنجشک را ویران کرد بلکه چند جوجه گنجشک را هم کشت. 6. دکتر احمدی نه تنها یک پزشک خوب بلکه انسانی فداکار نیز هست. 7. همکار من نه تنها فعال بلکه مهربان نیز هست. 8. شما نه تنها به من کمک کردید بلکه جان مرا نیز نجات دادید. 9. رازی نه تنها بیمارستان شهر ری را اداره می کرد بلکه بیماران را نیز معالجه می نمود. 10. معلم من نه تنها مرد دانشمندی است بلکه نویسنده‌ای توانا نیز هست. کلید تمرین 87. 1. مگر نه این است که فریده مادر این بچه است پس چرا احساس مسئولیت نمی کند؟ 2. مگر نه این است که هر مشکلی را با فکر کردن میتوان حل کرد پس چرا شما برای حل مشکل خود فکر نمی کنید؟ 3. مگر نه این است که کوشش کلید پیروزی است پس چرا شما همیشه در خانه نشسته اید؟ 4. مگر نه این است که آقای حمیدی رئیس این اداره است پس چرا هر روز دیر به اداره می آید؟ 5. مگر نه این است که پدر بهترین دوست فرزند است پس چرا تو به حرفهای پدرت توجه نکردی؟ 6. مگر پدر باغچبان مدادهای او را نشکست و دور نینداخت؟ 7. مگر مدرسه های دیگر این کودک را میپذیرند؟ 8. مگر کودکان کرولال از محروم ترین افراد اجتماع نیستند؟ 9. مگر باغچبان الفبای کرولال ها را اختراع نکرد؟ 10. مگر تا آن هنگام کسی درباره کودکان کرولال فکر کرده بود؟
کلید تمرین 88. 1. راه تازه‌ای برای نجات کودکان کرولال پیدا شده است. 2. آن شعر بر روی دیوار نوشته شد. 3. نخستین کودکستان در حدود 60 سال پیش دایر شد. 4. شما برای شغل آموزگاری انتخاب نخواهید شد. 5. چند کودک کرولال نیز در مدرسه پذیرفته شدند. 6. دریچه ای از امید به دنیای تیره کرولال ها باز شد. 7. علاوه بر کودکستان، مدرسه بزرگ و زیبا برای کودکان کرولال تأسیس شد. 8. با این کار خدا هم راضی شده است. 9. این کار بزرگ با دست خالی انجام شده است. 10. درد آن کودک بیگناه در نگاهش خوانده میشد. کلید تمرین 89. 1. باغچبان دوره مکتب را به پایان رسانید. 2. معلم شاگردان را روی زمین می نشانید. 3. کودکان کرولال زندگی را به بیهودگی می گذراندند. 4. من روزهای بسیاری را در کار اختراع الفبا گذراندم. 5. شما این کار را به آسانی به انجام نرسانده اید. 6. راضی با تأسیس بیمارستان شهر ری به مردم بهره فراوان رساند. 7. باغچبان به اندیشه های خود جامه عمل پوشانید. 8. مادر بچه ها را سر ساعت 9 می خواباند. 9. او مدتی از عمر خود را در زندان خواهد گذراند. 10. آموزگاران معمولاً شاگردان را از رد شدن در امتحان می ترسانند. 11. همه بچه ها خواه با استعداد و خواه کم استعداد باید بتوانند به مدرسه بروند. 12. تمام افراد خواه سالم و خواه ناقص می توانند در جامعه مفید باشند. 13. همه مردم خواه ثروتمند و خواه فقیر در مقابل قانون مساوی هستند. 14. تمام مهمانان خواه پیر و خواه جوان از مهمانی لذت بردند. 15. در نظر یک پزشک همه بیماران خواه قدرتمند و خواه ضعیف یکسانند. 16. رضا هم شوهر پروین است و هم پسر عمه او. رضا نه شوهر پروین است و نه پسر عمه او. 17. شما هم همکار خوبی برای من هستید و هم پدر مهربانی برای بچه هایتان. شما نه همکار خوبی برای من هستید و نه پدر مهربانی برای بچه هایتان. 18. من سال آینده هم به چین می روم و هم به ژاپن. من سال آینده نه به چین می روم و نه به ژاپن. 19. این بچه هم شیر می خورد و هم می تواند بخوابد.
این بچه نه شیر می‌خورد و نه می‌تواند بخوابد. 20. امسال میوه هم فراوان است و هم ارزان. امسال میوه نه فراوان است و نه ارزان. 21. بعضی از شاگردان هم خوب درس می‌خوانند و هم خوب بازی می‌کنند. بعضی از شاگردان نه خوب درس می‌خوانند و نه خوب بازی می‌کنند. 22. دکتر صفا هم بیمارستان را خوب اداره می کند و هم بیماران را معالجه می کند و هم کتاب می نویسد. دکتر صفا نه بیمارستان را خوب اداره می کند و نه بیماران را معالجه می کند و نه کتاب می نویسد. صفت فاعلی: فروزان، گردان، خندان، لرزان، درخشان. شتابان. معلم مانند شمع فروزان است. باغچبان در شعله فروزان خدمت به مردم میسوخت. بعضی از کودکان قبل از رفتن به مدرسه در کوچه و بازار سرگردان هستند. سفرعلی صورت خندان مسافران را به یاد آورد. نور لرزان فانوس راه او را روشن می کرد. انسان از زمانهای قدیم آرزو داشت به ماه روشن و ستارگان درخشان برسد. صیاد شتابان به سوی درخت می دوید. ستمگر، حیله‌گر، کیمیاگر. توانگر. فیل ستمگر لانه گنجشکان را ویران کرد. روباه حیله‌گر دست از فریب دادن خروس برداشت. مرد کیمیاگر مشغول آزمایش‌های کیمیاگری بود. معلم باید به همه، خواه توانگر و خواه بیچیز، کمک کند. کلید تمرین 90. 1. شغل پدر باغچبان چه بود؟ پدر باغچبان بنا بود. 2. آیا پدر باغچبان نقاشی را دوست داشت؟ خیر، او از نقاشی بدش می آمد. 3. چرا پدر باغچبان مدادهای پسرش را شکست؟ برای اینکه او نقاشی را کاری عبث و بیفایده می دانست. 4. نام پدر باغچبان چه بود؟ نام پدر باغچبان استاد عسکر بنا بود. 5. چرا پدر باغچبان به شهر ایروان رفت؟ او در جستجوی کار به ایروان رفت. 6. شغل پدر باغچبان در زمستان چه بود؟ او در زمستان به کار قنادی می پرداخت. 7. آیا جبار باغچبان حرفه بنایی را دوست داشت؟ خیر، او شغل بنایی را دوست نمی داشت. 8. سرانجام به چه کاری علاقمند شد؟ بالاخره به کار آموزگاری علاقه پیدا کرد. 9. چرا باغچبان از قفقاز به ایران برگشت؟ برای اینکه میخواست فعالیت‌های فرهنگی را در میهن خودش ادامه دهد. 10. اولین کودکستان را در ایران چه کسی تأسیس کرد؟
اولین کودکستان را در ایران جبار باغچبان دایر کرد. 11. چرا کودکستان خود را باغچه اطفال نامید؟ برای اینکه بچه ها را در آنجا نگه می داشت. 12. چه کسی در ایران برای اولین بار به فکر آموزش کودکان کرولال افتاد؟ باغچبان برای اولین بار در ایران به فکر کرولال ها افتاد. 13. باغچبان چه می‌خواست؟ او می‌خواست به تمام کودکان، حتی کودکان گنگ، خواندن و نوشتن را بیاموزد. 14. باغچبان چه چیزی را اختراع کرد؟ باغچبان الفبای کرولال ها را اختراع کرد. 15. کودکان کرولال چه چیزی را یاد گرفتند؟ کودکان کرولال خواندن و نوشتن و حرف زدن را آموختند. کلید تمرین 96. 1. کاشکی سیل خانه ها را خراب نکرده بود. 2. کاش او دعوت مرا میپذیرفت. 3. ای کاش مردم با هم مهربان باشند. 4. ای کاش او به من دروغ نمی گفت. 5. کاش آنها خواهش مرا انجام میدادند. 6. کاش که پدر او در تصادف کشته نشده بود. 7. ای کاش همه مردم می توانستند خوشبخت باشند. 8. کاش برادرم همه پولش را بیهوده خرج نمی کرد. 9. ای کاش شما او را می شناختید. 10. کاش که آنها حرف مرا باور می کردند. کلید تمرین 97. 1. او که به ساعتش نگاه می کرد گفت هنوز نیم ساعت وقت داریم. 2. شما که تازه به این شهر آمده اید باید خانه‌ای برای خودتان اجاره کنید. 3. شاگردی که درس نمی‌خواند بدون شک در امتحان موفق نخواهد شد. 4. آنها که فارسی خوب می‌دانند می‌توانند از اشعار حافظ لذت ببرند. 5. من که در زندگی سختی کشیده ام از مشکلات نمی‌ترسم. 6. شما که با دشواری‌ها جنگیده اید چرا باید امیدتان را از دست بدهید؟ 7. باغچبان که با سختی‌ها بزرگ شده بود دلش می‌خواست به دیگران خدمت کند. 8. مردی که با شما حرف میزد یک پسر لال دارد. 9. گنجشکان که خانه‌هایشان خراب شده بود به فیل ستمگر حمله کردند. 10. کشوری که نفت فراوان دارد نباید مردمش فقیر باشند. کلید تمرین 98. 1. به من پیشنهاد کمک شده است. 2. به من گفته شد که این بچه کرولال است. 3. به او قول داده شده است که پسرش در مدرسه پذیرفته خواهد شد. 4. این بچه خوب تربیت نشده است. 5. از آنها خواسته شد که به خانه‌شان بروند. 6. از من تشکر شده است. 7. این کتاب برای خارجیان نوشته شده بود. 8.
کار او دیروز شروع شد. 9. نشانی خانه او به پلیس داده نشده است. 10. نام او هرگز فراموش نخواهد شد. کلید تمرین 99. 1. او گفت که شبها وقتی که همه می‌خوابیده اند او بیدار می‌مانده است. 2. او گفت که اندیشه‌هایش را به صورت شعر درآورده است. 3. او گفت که پدرش بنایی ماهر بوده است. 4. او گفت که تا آخر عمر دست از فعالیت‌های فرهنگی نخواهد کشید. 5. او گفت که شاگردان روی زمین می نشسته اند و درس می خوانده اند. 6. او گفت که پسرش دلش می‌خواهد به مدرسه برود. 7. او گفت چند روز است که علی را ندیده است. 8. او گفت که دیروز حال مادرش خوب بوده است. 9. او گفت که علی حرفهای او را باور نمی کند. 10. او گفت که در آن هنگام هنوز مدرسه به سبک امروزی تأسیس نشده بوده است. کلید تمرین 100. 1. اگر سربازان خوب بجنگند بر دشمن پیروز خواهند شد. اگر سربازان خوب جنگیده بودند بر دشمن پیروز می شدند. 2. اگر شما به موقع بیایید می توانیم کمی با هم صحبت کنیم. اگر شما به موقع آمده بودید می توانستیم کمی با هم صحبت کنیم. 3. اگر او دیر نیاید می تواند با قطار ساعت 5 برود. اگر او دیر نیامده بود می توانست با قطار ساعت 5 برود. 4. اگر بیماران به موقع به پزشک مراجعه کنند معالجه خواهند شد. اگر بیماران به موقع به پزشک مراجعه می کردند معالجه می شدند. 5. اگر تو زود به خانه برگردی با هم غذا خواهیم خورد. اگر تو زود به خانه برگشته بودی با هم غذا می خوردیم. 6. اگر به کودکان فقیر توجه بشود پیشرفت زیادی می کنند. اگر به کودکان فقیر توجه می شد پیشرفت زیادی می کردند. 7. اگر کودکان را خوب تربیت کنیم آنها افراد مفیدی برای اجتماع خواهند شد. اگر کودکان را خوب تربیت کرده بودیم آنها افراد مفیدی برای اجتماع می شدند. 8. اگر مردم با هم متحد باشند هیچ دشمنی بر آنها پیروز نمی شود. اگر مردم با هم متحد بودند هیچ دشمنی بر آنها پیروز نمی شد. 9. اگر بانک به من وام بدهد می توانم خانه‌ای برای خودم بخرم. اگر بانک به من وام میداد می توانستم خانه‌ای برای خودم بخرم. 10. اگر شما 250 تومان به او قرض بدهید خوشحال می شود. اگر شما 250 تومان به او قرض می دادید خوشحال می شد.